افساد فی الارض. شاید فکر کنید این حکم برای متجاوز حکم خیلی سنگینیه، ولی نه برای کاف الف، ولی نه برای فردی که با قربانیاش هر کاری دلش میخواست میکرد. متجاوزی که به تنهایی اندازه یک گروه خلافکار برای جامعه مخرب بود و شهر تهران طعمه تجاوزهای اون شده بود. 300 شاکی و قربانی طی 10 سال. ولی شگرد این فرد چی بوده که طی 10 سال توسط پلیس دستگیر نشده و به اعمال شومش ادامه داده؟ برای درک کردن سنگینی جرایم کیوان اماموردی شما رو به دیدن این ویدیو از کانال انتقام دعوت می‌کنم. سرنخ‌های این پرونده از سال 2017 توسط یک جنبش اجتماعی توی فضای مجازی به نام میتو پیدا شد. بازیگران مهمی بودند که اعلام کرده بودند قربانی تجاوز قرار گرفتن، ولی مهر سکوت و شکستن که به این ظلم پایان بدن. این سلبریتی ها باعث شدن بقیه افرادم که چنین تجربه‌ای داشتن تشویق به بیان و طرح شکایتشون بشن و این سرآغاز یک افشاگری بود بر علیه شخص کاف الف یا کیوان اماموردی. ماجرا یک تجاوز سریالیه که به گفته برخی منابع این فرد طی 10 سال به 300 زن تعرض کرده و شیوه و شگرد خاصی برای آشنایی با قربانیاش داشته. بعد از اینکه جنبش میتو یا منم همینطور به ایران وارد شد و خانم‌ها از تجربیات تجاوزی که برای اونا پیش اومده بود میگفتن، از افراد زیادی اسم برده شد. بین این افراد یه اسمی مدام بیشتر از همه به گوش میرسید که اول با نام هشتگ کاف الف و بعدها با نام کامل کیوان اماموردی مطرح و شنیده میشد. تو اینستاگرام، توییتر و فیسبوک هم خیلیا با هشتگ میتو درباره کیوان اماموردی صحبت کردن و تجربه خودشونو از تجاوز کیوان اماموردی به اشتراک گذاشتن. حجم افشاگری ها و روایت نسبت به این شخص اینقدر زیاد بود که همه فکر میکردن شاید کیوان بیگناهه و آدما و دخترای مختلف میخوان از این راه بچه اجتماعی این آدمو خراب کنن. اما کیوان اماموردی کی بود؟ کیوان اماموردی متولد سال 1366 توی دانشگاه تهران رشته باستانشناسی خونده. یک کتاب فروشی دور بیدون انقلاب داره و قبلا همیشه توی کتاب فروشیش بود. هیکل ریزه و چهره آرومی داره، اما زیر ظاهر آرومش آدمی باهوشه که به مسائل مختلف از جمله روانشناسی و فلسفه و ذهن‌خوانی تسلط کامل داره. یکی از کارهایی که خیلی به اون علاقه داره اینه که تور مسافرتی برگزار کنه. کیوان از طریق تورهای مسافرتی با آدمای زیادی آشنا میشد، اما کیوان اماموردی اهداف شومی رو در پشت پرده کاراش دنبال میکرد. کیوان با دخترایی که به اونا تجاوز یا تعرض میکرد به 3 صورت آشنا میشد: توی دانشگاه، توی کتاب فروشیش، یا وقتی همراه دختری به تور سفر میرفته باهاش طرح دوستی میریخته. از سال 86 این آدم به دخترای زیادی تعرض و تجاوز کرده. اون با قربانیش ارتباط کوچیکی میگرفته، باهاشون دوست میشده و اونا رو دعوت میکرده به خونش. کیوان دخترها رو به نوشیدن شراب دعوت میکرده یا توی نوشیدنیاشون موادی میریخته تا اونا بیهوش بشن و بعد هر کاری میخواسته باهاشون انجام میداده. این آدم از 46 دختر فیلم سیاه گرفته بود و این فیلم‌ها همه توی خونش پیدا شده. ولی به نظرتون چطور طی این همه تعرضاش دستگیر نشده؟ یا اصلا ماجرای دستگیریش چطور اتفاق افتاده؟ چند نفر از دخترای پردیس هنرهای زیبایی دانشگاه تهران تصمیم گرفتن حواشی یکی از تجاوزها و تعرضهای کیوان اماموردی رو در شبکه مجازی منتشر کنند. ماجرای زنی به اسم فتانه که یکی از گروه‌های مرداد سال 97 به آپارتمان دوستش به نام کیوان اماموردی رفته. با اون مشروب خورده و صبح روز بعد که از خواب بیدار شده لخت عریان روی تخت افتاده بوده، در شرایطی که انگار ساعتها بهش تعرض شده. تو کمتر از 24 ساعت بیش از 30 نفر این مرد رو شناختن و اونا هم گفتن آره اون یک کتاب فروشی تو میدون انقلاب داره و ما هم ازش شکایت داریم. جمعه 1 مرداد سال 99 6000 توییت
با هشتگ کیوان امام زده میشه. به اول شهریور 99 تعداد روایت‌ها از آزارهای اون به بیش از 40 مورد میرسه و توی شبکه‌های اجتماعی هم بهش لقب متجاوز سریالی رو میدن. بعد این جریان یکی از اساتید گروه هنرهای نمایشی دانشکده هنر از این دانشجویانی که قربانی تجاوز بودن میخواد که یه روز معین جلوی ساختمون دانشکده جمع بشن. چند نفر حاضر شدن ولی فقط یه نفر مدارک و شواهدی از این تعرض رو به همراه داشت. کیوان که اولش در توییتر گفته بود به اتهاماتش جواب میده، بعد از ورود پلیس امنیت حسابهای خودش رو غیر فعال میکنه و به ویلای روستاییش میره. اما یکی از قربانی‌ها که قبلا به اون ویلا رفته بود آدرسش رو به پلیس میده و پلیس صبح 4 شهریور 99 اطلاع میده که اماموردی دستگیر شده. پلیس با انتشار اعلامیه و عکس کیوان از بقیه قربانی‌های احتمالی میخواد که در صورت که مورد آزار جنسی این فرد قرار گرفتن بیان و شکایت خودشونو ثبت کنن. 9 نفر همون ابتدا اومدن. تعدادی هم تلفنی شکایت خودشونو مطرح کردن. ولی اکثر این افراد نه دیگه میخواستن اونو ببینن و نه با طرح شکایت آبروی خودشون بره. بریم برای شنیدن حرفای یکی از قربانیانی که راضی به طرح شکایت شده بود. فقط اگه تا این لحظه با این پرونده همراه ما بودید ممنون میشم با سابسکرایب کردنتون از ما و فعالیتامون حمایت کنید. اون میگه یکی از دوستاش کیوانو معرفی کرده بود تا بره و کتابی رو که برای دانشگاهش نیاز داره از کتاب فروشی کیوان بخره. دختره میره کتاب فروشی و آشناییت میده. کیوانم خیلی محترمانه با اون برخورد میکنه و به دختره میگه این کتابا خیلی کمیاب و گرونن ولی من تو خونه چند جلد از این کتابا دارم. چون دوست فلانی هستی و این شخص واسم عزیزه من این کتابا رو بهت مجانی قرض میدم. هر وقت کارت تموم شد برام بیار. دختر خوشحال میشه از این اتفاق و با هم از میدون انقلاب میره سمت خونه کیوان. سمت آزادی کیوان جلو خونش میگه حالا که تا اینجا اومدی منم به فلانی گفتم بیاد خونه من. بیا بریم بالا تا دوستمون بیاد. منم توی این مدت دنبال کتاب میگردم. دختر به حساب آشناییت و ادب و لطف پسر همراهش میره بالا. کیوان بهش یه نوشیدنی تعارف میکنه. دختر نوشیدنی رو میخوره و برخلاف بقیه قربانی‌ها بیهوش نمیشه. اما حالش بد میشه و ناتوانی موقتی بهش دست میده. اونقدر که خودش میگه قدرت پس دادن اونو نداشتم. ولی میدیده که کیوان هر کاری دلش میخواسته باهاش میکرده. قربانی دومم میگه کیوان تو اینستاگرام بهم پیام میداد و با هم صحبت میکردیم. یه روز بهم پیشنهاد داد همدیگه رو ببینیم. منم گفتم بریم کافه. ولی وقتی رسیدیم سر قرار کیوان گفت از کافه خوشش نمیاد. برای همین رفتیم خونش. اولین چیزی هم که بهم نشون داد کابینت پر از شرابش بود و پیشنهاد داد با هم بخوریم. شاید کل دیدارمون نیم ساعت هم نشد. من حس خوبی ازش نگرفتم. برای همین خواستم زود ماشین بگیرم و برگردم خونه. جلوی در که رسیدم یهو اون چنگ زد به لباسم و خواست به زور لباسم از تنم در بیاره. وقتی سرش داد زدم پرسید مگه برای همین نیومدی خونم؟ چون جثه ریزی داشت زورم بهش چربید و تونستم برم توی راهرو، ولی جرئت نکردم تو راهرو جیغ بزنم. اونم ترسید که همسایه‌ها ماجرا رو بفهمن و دیگه ادامه نداد. خلاصه سال 99 بود که قربانی‌ها شکایت کردن. حدود 30 نفری حضوری رفتن و خیلی هم با وکالت دادن به وکیلشون شکایتشون رو طرح کردن. بعضی هم خارج ایران بودن. با مراجعه به کنسولگری ایران یه شکوایی علیه اون تنظیم کردن. و خانم شیما قوشه وکیل کارکشته دادگستری وکالت اونا رو به عهده گرفت. اماموردی بعد دستگیری همه اتهاماتش رو رد میکنه و میگه همه این زنها دنبال روی جنبش فمینیستی میتو هستن که هدف اونم بردن آبروی مرد ایرانیه. اما با بررسی هایی که تو خونش انجام میشه مواد شیمیایی خاصی رو پیدا میکنن که طبق گفته کارشناسا ترکیب اون با الکل، بیهوشی، فراموشی و ناتوانی جسمی موقتی رو به همراه میاره.
کیوان قبل رسیدن پلیس تو چند روزی که حواشی زیادی دربارش طرح شد تمام اطلاعات لپتاپ و گوشیشو پاک کرده بود. اما پلیس با بازیابی اونا فیلم و عکسای رابطه جنسیشو به دست میاره و کیوان مجبور میشه به اتهاماتش اقرار کنه. شایعه هم بیرون میاد که اون به 300 مورد تجاوز به عنف اعتراف کرده که بعداً این عدد تکذیب میشه، اما گفته میشه که بیش از 100 اسم در شکایتش مطرح شده. کیوان عنوان میکنه که سادیسم جنسی داره و این مواردم تا حدودی تقصیر خودش نیست. ولی بعد در معاینات مشخص میشه مشکلی نداره، ولی قربانیاشو بیهوش میکرده و همیشه عکس و فیلم یا یه چیزی رو از اونا به یادگار نگه میداشته، کاری که معمولاً جنایتکاران سریالی انجام میدن و یه تروفی از قربانیا نگه میدارن. این فرد که نظم عمومی جامعه رو به هم ریخته بود و تعداد قربانیاش واقعاً زیاد و باور نکردنی بود، در نهایت حکمی که در موردش صادر شد افساد فی‌الارض. اما این حکم هم موندگار نبود و با اعتراض مکرر وکیلاش برداشته شد. بعد اینکه حکم اعدام کیوان اماموردی نقض شد، پرونده برای بررسی مجدد به دیوان عالی قضایی فرستاده شد. رسیدگی به جرم این متهم بیشتر از 2 سال زمان برد و کیوان تو این 2 سال تو بازداشتگاه زندانی بود. از نظر قانونی وقتی متهم بیشتر از 2 سال در زندان باشه باید قرار بازداشت تبدیل بشه به وثیقه یا کفالت و اینجا هم همین اتفاق میافته و قرار بازداشت رو تبدیل میکنن به وثیقه، ولی وثیقه 300 میلیارد تومانی که این جنایتکار توان پرداختش رو نداشته و این شهریور 4 شهریوریه که توی زندان به سر میبره، ولی واقعا مشخص نیست چرا حکمی براش بریده نمیشه. پرونده کیوان اماموردی هنوز بازه و هیچ تغییر جدیدی روی این پرونده پیش نیومده. به نظر شما چه حکمی برای افرادی که بیش از 100 تعرض و تجاوز به اسمش زده شده باید برید؟ امیدوارم تجربیات و اطلاعات این پرونده تلخ هم به درد شما خورده باشه تا بتونید آسیب‌های اجتماعی رو بهتر بشناسید و گرفتار این آسیب‌ها نشید. تا پرونده بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم.